یه عالمه ایده های خفن بهتون دادم که خونتون رو خوشگل کنیم، ولی به من گفتین پانی اینا خیلی پرهزینه است، از ایده های ارزون تر استفاده کن، الان وضعیت اقتصادیمون بده. گفتم چشم. تو این ویدیو میخوام بهت یاد بدم با وسایل به درد نخور یا خیلی ارزون خونتو خوشگل کنی. باورت نمیشه نه؟ سابسکرایب کن تا بهت بگم. اولین کاری که میتونه خونه ای تو رو خیلی خوشگل کنه، رنگ و روش رو عوض کنه، تغییر روکش کوسناته. چجوری؟ خب ببین، الان برای هر کوسن تو باید 1-2 تومن پول بدی دیگه اگه بخوای روکش خوب بگیری. من بهت پیشنهاد میکنم اون لباس به درد نخوراتو که رنگش هماهنگ با دکوراسیون خونتو انتخاب بکن. ترجیحاً هم 1-2 تاش طرحدار باشه، ولی باید رنگ بندیش با هم هماهنگ باشه. بعد برش بزن اندازه کوسن مبلت، بدوز. یه چهارخونه است دیگه، چهارخونه یه مربع دیگه. خب بدوز، اگه تونستی یه زیپ هم واسش در نظر بگیر. روکش کوسناتو کلا عوض کن. به همین راحتی با 0 تومن تو میتونی روکش کوسناتو تغییر بدی. دومیش اینه که تو یه بومریس مکرومه‌ای درست کنی. ببین، تو نخ مکرومه رو باید بخری اگه بخوای این کار رو انجام بدی. یه نخ مکرومه معمولی بگیر. اگرم خواستی رنگش کنی، سعی کن که نخ مکرومه‌ای بگیری که رنگ پذیر باشه. یه شاخه درختم بگیر براش. کافیه که نخای مکرومه رو برشای یکسان بزنی. مثلا اگر بالای مبل 3 نفرت میخوای یه بوم ریس بزنی، اندازه 120 در 70 خوبه. یعنی طول بوم ریست 120 باشه، عرضش 70 باشه. خب چیکار میکنی؟ میای نخای مکرومه رو به اندازه 140 سانت 140 سانت برش میزنی، دلاش میکنی، میشه 70. خب مثلا تو تجسم کن این نخ مکرومه است. خب اینم شاخه است. اینو اینجوری میندازی تو اینجوری میکشی بیرون. به همین راحتی، یعنی تو گره خاصی نمیزنی، همینه. به همین راحتی. فقط این دوتا پایینش با هم یکسان باشه. مال من الان بالا پایین شد. خب پس تو یه همچین نخی به اندازه 140 سانت میبری و اینجوری نخ مکرومت رو درست میکنی. اگه شاخه نداشتی و خواستی یه دونه MDF بخری به همون اندازه، مثلا 120 سانت رو میخوای بزنی، 130 بگیر که از سمت راست و چپش بیرون بزنه، خوشگل بشه. تو یه دونه نخ مکرومه بلند میبری سمت راست و چپ، به یه قسمتی از خونه گره میزنی که این فیکس بمونه. خب مثل شاخه فیکس بشه. رو همون نخ مکرومه همین حرکت رو انجام میدی. یعنی فرقی نداره چه رو شاخه باشه چه رو نخ مکرومت باشه. بعد که این تمام کنار هم این نخهای مکرومه رو چیدی و کنار هم همه رو گذاشتی، این بومریس تو آماده است. کافیه با چسب 1-2-3 بچسبونیش رو همون یه تیکه چوبه. اگرم که رو شاخه بود که اصلا نیاز به چسب 1-2-3 نداری. ولی اگر خواستی رنگش کنی، قبل از اینی که خواستی بچسبونیش، کافیه یه قابلمه بزرگو توش آب بریزی، هر رنگی که دوست داری و توش بریزی. مثلا فکر کن رنگ نارنجی میخوای. خب از همون جایی که مکرومه میخری، رنگ مکرومه هم بگیر، رنگ پارچه است دیگه. بعد میریزی تو قابلمه، 2 تا قلکه زد، یه ذره نمک هم میریزی، این نخ مکرومه رو میذاری توش، در میاری، میذاری پهن میکنی، خوش میشه. به همین راحتی. حالا روش نوشته که میتونی آب کشی هم بکنی قبل اینکه پهن کنی با آب سرد. اصلا چیز سخت و پیچیده ای نیستش. حالا میخوای نصفش رنگ شه، نصفیشو بذار تو رنگ در بیار. میخوای بالاش سایه بیفته، وقتی که تو رنگ گذاشتی داره قل میزنه آب جوشه، یکم که آب جوشش رفت رو به ملایم، تو با یه ملاقه آروم قسمت‌های بالاییشو بریز که سایه بیفته. یعنی وقتی اون گرمی آب جوشی آب شدتش کم میشه، رنگ پذیریش کمتر میشه. همین راحتی توی بومریس مکرومه‌ای میتونی داشته باشی. حالا اگه دوست داشتی میتونی بومریس با مهره‌های رنگی، با نخ کاموا هم درست کنی که کم هزینه تر میشه برات. با هر چیزی که تو خونه داری میتونی این بومریس خوشگل رو درست کنی. بالاش هم چوب بزنی مثل اون نخ مکرومه و از نخهای ماهیگیری هم میتونی استفاده کنی برای گذاشتن حالا مهره یا هر چیز دیگه. نخ کاموا هم که میتونی یه عالمه نخ کاموا از بالا به اندازه که دوست داری برش بزنی، هر 5 سانتی یه بار نخ دیگر گره بزنی که این حالت مثل مو رو کش میزنیم، موهامون رو مثلا میبندیم، هر 5 سانتی یک کش میزنیم، چه جوری اینجوری پف میکنه، خیلی خوشگل میشه.
اینم از دومین ایده. بریم سراغ سومین ایده. درست کردن گلدونای خوشگل هماهنگ با رنگ بندی خونت با نخ کاموا، نخ کنف یا گیپو میتونه یه ایده خیلی خوب و کم هزینه باشه برات. مثلا بطریای شیشه‌ای یا بطریای پلاستیکی که میخوای بریزی دور رو ورداریم بلا رو سرش بیار. برای چسبوندن اینا هم بهترین گزینه چسب حرارتیه بچه‌ها. چسب حرارتی سری میچسبه، فقط مواظب باش دستتو نسوزونی. من زیاد این اتفاق برام افتاده. گزینه بعدی درست کردن گلدون یا اکسسوری‌های مختلف با سیدیه. حالا این کارو با آینه هم میتونی بکنی، بدی آینه برات برش بزنم، ولی اگه بخوای بدون هزینه باشه، این ظروف شیشه‌ای که میخوای بریزی دور رو وردار، سیدی رو قیچی کن و به تیکه های مختلف در بیار. اینا رو تمام با چسب حرارتی یا چسب 1 2 3 بچسبون روی شیشه و یه گلدون خیلی خوشگل درست کن. حتی میتونی یه گوی خیلی قشنگم باهاش درست کنی. گزینه بعدی استفاده از پالت چوبیه. خیلی ارزونه، شبیه این جعبه میوه هاست. خب پالت چوبی با قیمت خیلی کم میتونی بخری، بعد باهاش خیلی کارا میتونی بکنی. حالا دونه دونه بهت میگم چه کارایی میتونی بکنی. اولیش درست کردن دیوار سبزه. تو میتونی این پالت‌های چوبی رو به اندازه‌های مختلف برش بزنی و به دیوار وصل کنی، تبدیلش کنی به گلدون. حتی یه قسمتش میتونی رنگ سیاه یا رنگی بزنی، بعد روش تکست بنویسی، یه مزرعه خوشگل واسه خود رو دیوار درست کنی. فکر کن مزرعه رو دیوار، یعنی یه دیوار سبز منظورمه. شماره بعدی ساختن میز یا پاف با کنف و لاستیکه. شاید باورت نشه ولی توی لاستیکو میتونی برداری بشوری و دورش کنف بپیچی. به حالت فقط منظم این کار رو انجام بده. اصلا میتونی توشو یه سطل بذاری تبدیلش کنی به گلدون، یک شیشه گرد روش بذاری، اینجوری تبدیل میشه به میز جلو مبلی یا میز عسلی. میتونی روشو کلا ببندی، یه تخت چوب بذاری، بعد تبدیلش کنی به یه پاف. یعنی به همین راحتی تو میتونی یه میز جلو مبلی یا یه پاف درست کنی. اگرم دوست داشتی که پایه‌دار باشه، که بهتره پایه‌دار باشه که ارتفاعش تنظیم بشه، 3 تا پایه چوبی بگیری و زیرش هم پایه بذاری. اگرم نتونستی این کار انجام بدی، کافیه 2 تا لاستیک رو هم بذاری تا ارتفاعش میزون بشه. شماره بعدی ساختن یه اکسنت واله. ببین اکسنت وال خونه رو خیلی خوشگل میکنه. تو اگه یه دیوار خاص داشته باشی، خونت از این رو به اون رو میشه. یعنی اصلا اکسنت وال یعنی اینکه یه دیواری که نظرتو جلب کنه، تا وارد خونه میشی چشمت به اون بخوره. فکر کن همه دیوار اگه یه شکل باشه زیاد جذاب نیست. حالا ما میتونیم با تابلو، بومریس یا خیلی چیزای دیگه یا متریالای دیگه مثل حالا سنگ، سرامیک، ترمووال یا پنلای سه‌بعدی این کار رو انجام بدیم. اما اگه بخوام یه راه کم هزینه بهت یاد بدم، اول اینه که رنگ بزنی دیوارو، دوم اینه که یه متریالی روش نصب کنی. حالا متریال خیلی خاص‌تر از رنگ زدنه. تو میتونی تمام دیوار رو شونه تخم مرغ بزنی، خب یه عالم شونه‌های تخم مرغ بگیری، همه رو با میخای ریز به دیوار متصل کنی، بعدم یه رنگی روش بزنی، مثلا مشکیش کنی یا رنگیش کنی. حالا اگر بخوای کثیف کاری نشه، قبل از متصل کردنشون به دیوار اینا رو میتونی با اسپری راحت تو حیاط یا فضای باز رنگ بزنی. ایده خفن بعدی استفاده از بطریای آب معدنی یا آب آشامیدنیه که میگیریم و هممون یه عالمه داریم. ببین همه اینا رو کنار هم بذار، چسب بزن، ببند، دراشون هم البته باشه. خب به حالت گرد اینا رو دسته کن، بعد روش یه MDF گرد بذار، تبدیلش کن به یه میز. برای اینم که خوشگل بشه روش هم میتونی نخ کاموا، نخ کنف یا رنگ بزنی، اسپری بزنی، خیلی خوشگل میشه. تو یه میز جلو مبلی با هزینه خیلی خیلی کم یا شاید هم مثلا بدون هزینه داشته باشی. شماره بعدی در مورد تخت خوابه. فکر کن تو تخت خواب نداری، نمیتونی الان هزینه کنی بری تخت بگیری، چیکار کنی؟ از این جعبه های میوه رو میتونی کنار هم بذاری و ازش به عنوان پایه برای تختت استفاده کنی. حالا میتونی به صورت یو شکل بذاری کنار هم یا به صورت مستطیلی
که توش خالی باشه و یه عالمه وسیله هم بتونی توش بذاری، نقش انبار رو برات داشته باشه. آخرش هم روش یه نئوپان یا MDF میذاری و هیچی، به همین راحتی تو یه تخت داری. ایده بعدی در مورد بالکن توه. ببین اکثرتون بالکنایی دارید که اصلا قابل چیدمانه ولی شما هیچ استفاده ازش نکردید، تبدیلش کردین به انباری. من بهت پیشنهاد میکنم که از همین پالتای چوبی بگیر و دقیقاً فیکس بالکنت برش بزن، یه مبل ال یا یه مبل خیلی کوچولو درست کن و روش تشک‌های رنگی خوشگل بدوز و بذار. به همین راحتی تو ست مبلمان خیلی جذاب متناسب با اندازه بالکنت داری. ایده بعدی بیشتر مربوط به بچه هاتونه. تو میتونی یه جامدادی درست کنی با لوله پولیکا یا ظرفای شیشه‌ای رب یا هر ظرف اضافه دیگه که میخوای بریزی دور و توش مداداتو بذاری. حالا دورشو چیکار کنی؟ این دفعه دیگه نه یا نخ کامبا و اینجور چیزا و گیپور و اینا بذار. دورش بیا مداد رنگیایی که کوچولو مونده رو میخوای بریزی دور و به جای که بندازی سطل زباله با چسب حرارتی وصل کن دور تا دور این لوله پولیکا یا همون ظرف تو یه جامدادی گوگلی خیلی خوشگل واسه بچت درست کن. اینجوری هم سرش گرم میشه، هم یه چیز خیلی خوشگل بهش دادی. یاد میگیره که برای رسیدن به خواستاش فقط نباید کارت بکشه، میتونه خودش هم چیزایی که دوست داره رو درست کنه. گزینه بعدی این که شیشه های دور ریختنی تو مثل شیشه رب، مربا یا هر چیز دیگه ایو 3 تا 4 تا چسب کاغذی روش بچسبونی، با اسپری رنگی که دوست داری بکنی، درش هم یه رنگ دیگه بکنی ترجیحاً. بعد چسبا رو بکنی. حالا این تکستی که دوست داری هم میتونی روش بنویسی، حبوباتت یا دمنوشات یا قند، شکر یا هر چیز دیگه یا توش بریزی. اینجوری توش هم معلومه و یه سری ظروف یه شکل و ست داری. اگرم بخوای توی کابینتات بذاری، خب کابینتات همیشه مرتب و منظمه، بدونی که هزینه کنی تو جا برای حبوباتات درست کردی. خوبیش همینه که توش معلومه و برای دسترسی بهشون مجبور نیستی در همه رو باز کنی تا ببینی توش چی گذاشتی. ایده بعدی که خیلی پرهزینه است، خونه هممون بهش نیاز داره، یه تابلوی دکوراتیو خاص متناسب با سبک و همرنگ با وسایل خونته، یعنی هماهنگ باشه از نظر رنگی. چجوری تو میری یه بوم با ابعاد دلخواهت متناسب دوباره با خونت میخری و از این نوارای درزگیر استفاده میکنی، هر شکلی که دوست داری و بهش میدی و در نهایت کلا رنگش میکنی. حالا میتونی نوار درزگیرا رو بذاری یه رنگ دیگه یا همون رنگ سفید بمونه و زمینه رو رنگ کنی. اگه خواستی این کار کنی اول زمینه رو رنگ میکنی بعد اینا رو میچسبونی. الان اینجور تابلوها خیلی مد شده بچه‌ها و بهش میگن تابلوهای مینیمال که تو سبک مدرن مینیمال یا سبک اسکاندیناوی هم ازش استفاده میکنن. گزینه خیلی خوبیه، پیشنهاد میکنم حتما واسه خونه تابلو درست کن. البته تو مدل‌های دیگه هم میتونی تابلو درست کنی که بعداً اگر دیدم خوشتون اومد یه ویدیو مفصل در مورد درست کردن تابلو براتون آماده میکنم. ایده بعدی در مورد ساخت لوستره. تو میتونی یه کلاهک چه؟ یه دونه این لوسترهای کاغذی که خیلی قیمتش مناسبه بگیری، روش یه عالمه پرای ریسه‌ای نصب کنی. من یادمه برای دختر داییم که می‌خواستیم لوستر بگیریم یه همچین چیزی بود که قیمتش 8 سال پیش بودش 10 میلیون، تو خیابون شریعتی تهران دیده بودم که تو الان میتونی فقط 400-500 تومان فکر کنم پول لوستره باشه. این پره هم ریسه‌ای قیمتی نداره که خراجی میخری دور تا دورش نصب میکنی. یه لوستر خیلی خاص داری، وقتی هم که روشن میشه خیلی خوشگل و گوگولی میشه خونه. حالا علاوه بر پر خیلی چیزای دیگه ای هم میتونی دور این لوستر کاغذیه بزنی. اگرم خواستی میتونی این فرمای آباژور بگیری، کلاهکای آباژور و نخ مکرومه رو دور تا دورش بزنی. اینم خیلی راحته، تو نخو به حالت ردیفی یعنی ترتیب پشت سر هم میپیچی دور این کلاهکه. برای اینم که فیکس شه تو هر قسمتش یه دور بزن دوباره برو بالا، یه دور بزن دوباره بیا پایین. متوجه شدی؟ اینجوری فیکس میشه، نیاز نیست گره خاصی بزنی. چون من قبلا اینم خودم درست کردم. ولی نگین تو رو خدا ویدیو اینا رو بذار. من اگه بخوام واسه هر کدوم اینا یه عالمه ویدیو اینجور چیزا درست کنم دیگه نمیتونم با این سرعت برای شما تولید محتوا کنم که با توجه به فشار کاری من اصلا یه همچین چیزی امکان پذیر نیست. پس ترجیح میدم که بیشتر براتون توضیح بدم و با توجه به عکس‌ها شما رو راهنمایی کنم. برای لوستر یه ایده خیلی خوبه دیگه هم دارم، این که شما این حلقه‌های چوبی گلدوزی رو بخرید یا این حلقه فلزی‌ها که تو خرازی‌ها زیاد هست بخری و با نخای ماهیگیری یه عالمه
مهره های چوبی بهش متصل کنید. بچه مهره چوبی گرونه، شما پلاستیکیش هم میتونید بخرید، اما بدونید این لوسترها خیلی گرونن، 20 تومن هزینه شونه هر یه دونش. یعنی تو اگه مهره چوبی بخری نهایتا شاید 1/4 1/5 این مبلغی که میگم برات در بیاد، شاید هم خیلی کمتر. حالا با توجه به تعداد مهرهایی که میخوای بزنی تمام اینا رو نخوای نامری آویزون کن و این مهره ها رو هر ترتیبی که دوست داری توش بزن و یه لوستر خیلی خاص درست کن. از این لوستر تو سبک فرانسوی هم میتونی استفاده کنی. وقتی مبلای فرانسوی گرفتی این لوستر جون میده واسه اون سبک. البته حواست باشه که این مهره چوبیا رنگ چوب مبلات باشه، فرم مبلات باشه که هماهنگی ایجاد کنه. هر چقدر مبلت شکیل‌تر باشه، خونت بزرگتر باشه، این لوسترا رو بزرگتر انتخاب کن و تعداد مهره‌هاشو بیشتر بذار که همخونی داشته باشه. حالا من ازت میخوام ایده بعدی خودت تو کامنت ها برام بذاری و جدا از اون تو کامنت ها بهم بگو دوست داری ویدیو بعدی در مورد چی باشه. اگه از این ترفنده و ایده های من خوشت میاد بهت پیشنهاد میدم که منو سابسکرایب کنی، یه لایکم بکوبی که خستگی من در بره. بای.